ایاس چیه؟ این ارز چطوری کار میکنه؟ چه مزایای اون رو منحصر به فرد کردن؟ سلام، من پردیس از مجموعه آستریک آکادمی هستم و قراره امروز با معرفی کامل شبکه ایاس و ارز بومی این شبکه یعنی ایاس و ایاس آی او پاسخ تمامی سوالات و ابهامات ذهنی شما رو در خصوص این ارز بدم. قبل از اینکه شروع کنیم دنبال کردن ما رو در شبکه‌های اجتماعی آستریک آکادمی فراموش نکنید تا علاوه بر آگاهی از آخرین مباحث و اخبار آموزشی، حمایت خودتون رو از این مجموعه برای تولید محتوای بیشتر و بهتر اعلام کرده باشید. همچنین اگر بخشی از اصطلاحات به کار برده شده در این ویدیو براتون مبهم بود، میتونید در قسمت دانشکده آستریک آکادمی به زبون ساده با اونا بیشتر آشنا بشید. ضمناً محتوای این ویدیو رو با دقت دنبال کنید، چون در پایان هر قسمت میتونید با شرکت در مسابقه و پاسخ به سوالاتی که از محتوای همین ویدیو مطرح میشه از طرف اسپانسر آکادمی ارز دیجیتال رایگان دریافت کنید. لینک مسابقه هر ویدیو هم معمولاً در قسمت کپشن یا انتهای اون قرار داده میشه، پس با من همراه باشید. ایاس بستریه که به توسعه دهنده ها اجازه میده برنامه‌های غیر متمرکز یا دی اپ ها رو بسازن. هدف این پروژه اینه که فرایند پذیرش فناوری بلاکچین توسط برنامه‌نویسا ساده‌تر بشه و اطمینان به دست بیاره که استفاده از این شبکه نسبت به رقبای اون برای کاربرا آسان‌تره. در نتیجه ایاس ابزارها و طیف وسیع از منابع آموزشی رو برای حمایت از توسعه دهنده‌هایی که میخوان به سرعت برنامه‌های کاربری بسازن فراهم کرده. اولویت مهم دیگه این شبکه ارائه مقیاس پذیری بیشتر از سایر بلاکچین هاست که برخی از اونها فقط میتونن کمتر از 10 معامله در ثانیه انجام بدن. ایاس همچنین قصد داره تجربه کاربرا و مشاغل رو بهبود ببخشه. این پروژه سعی داره که برای مصرف کننده ها امنیت بیشتری و کاربری ساده تری رو ایجاد کنه و تلاش میکنه تا انعطاف پذیری و انطباق رو برای شرکت ها هم فراهم کنه. تاریخچه ایاس بر اساس یک وایت پیپر منتشر شده در سال 2017 پلتفرم ایاس آی او توسط شرکت خصوصی بلاک.1 توسعه داده شد و به عنوان یک شبکه منبع باز در ژوئن 2018 انتشار پیدا کرد. برای اطمینان از توزیع گسترده ارز رمزپایه در زمان راه‌اندازی بلاکچین 1 میلیارد توکن به عنوان توکن ERC20 توسط بلاک.1 توزیع شد. مدیرعامل این شرکت برندن لومر اعلام کرد که بلاک.1 با بیشتر از 1 میلیارد دلار از بودجه فروش توکن از بلاکچین ایاس آی او پشتیبانی میکنه و در نهایت این شرکت بیش از 4 میلیارد دلار برای حمایت از بلاکچین در زمان عرضه اولیه سکه جمع‌آوری کرد. روش کار ایاس تلاش میکنه تا با ارائه خدماتی مثل ذخیره‌سازی ابری، تایید اعتبار کاربر و میزبانی سرور به عنوان یک سیستم عامل عمل کنه که بتونه توسعه اپلیکیشن‌های غیر متمرکز رو فوق‌العاده سریع کنه. لازمه که بدونید برای استفاده از بلاکچین و منابع اون توسعه دهنده‌ها باید توکن‌های ایاس رو داشته باشن. برای استفاده از ایاس نیازی به پرداخت هزینه نیست، فقط برای دسترسی به اون لازمه که مقداری ارز نگهداری بشه. این ارز توی بعضی از ویژگی‌ها به اتریوم شباهت داره. هر دوی این ارزها میزبان دی اپ ها هستن که با استفاده از قراردادهای هوشمند استفاده میشن. اما یکی از اصلی ترین تفاوت‌های اونا در اینه که ایاس برای پردازش هزاران تراکنش در ثانیه ساخته شده، در حالی که اتریوم تنها میتونه 15 معامله در ثانیه پردازش کنه. همچنین شبکه ایاس مقیاس پذیری بیشتری رو فراهم میکنه. این پلتفرم یک لایه اضافی در بالای بلاکچین اتریوم اضافه میکنه و مسائل مقیاس پذیری رو حل میکنه و به همین دلیله که ارزش بازار ایاس برای همیشه با اتریوم گره خورده. مزایای اصلی ایاس مثل هر ارزی یک سری مزایا داره که در ادامه ویدیو چند مورد رو با هم دیگه بررسی میکنیم. مقیاس پذیری همونطور که قبلا هم گفتیم، ایاس برای توسعه برنامه‌های غیر متمرکز در مقیاس صنعتی طراحی شده. این شبکه بسیار مقیاس پذیرتر و کاربرپسندتر از بلاکچین‌های فعلیه. استفاده رایگان برای عموم. هدف این پلتفرم اینه که توسعه دهنده‌ها بتونن برنامه‌های غیر متمرکز رو ایجاد کنن که کاربرای بلاکچین به اونها دسترسی رایگان داشته باشن. حل مسئله گس. ایاس توان بالای بیت شیرز و گرافمر رو با قابلیت‌های شگفت‌انگیز قراردادهای هوشمند اتریوم ادغام کرده و همچنین مسئله قیمت گس و کارمزدها رو حل میکنه. به طور خلاصه میتونیم بگیم که این برنامه رایگان و سریعتر و مقیاس پذیرتر از بلاکچین‌های اتریومه. ارتقای شبکه و برطرف کردن ایرادهای فنی. همه اپلیکیشن‌های غیر متمرکز برای انطباق با قابلیت‌ها و نیازهای جدید نیاز به ارتقا دارند.
در نتیجه یک شبکه بلاکچین مورد اعتماد باید امکان ارتقا و بروزرسانی راحت برنامه‌ها رو برای توسعه دهنده‌ها ایجاد کنه. تعداد شبکه مبتنی بر بلاکچین مثل اتریوم هستند که از برنامه‌های غیر متمرکز پشتیبانی کنند، اما ایاس تلاش می‌کنه تا مشکل سرعت، مقیاس پذیری و انعطاف پذیری این شبکه رو حل کنه. EOS.IO با ارائه مقیاس پذیری، انعطاف پذیری و قابلیت استفاده بیشتر از طریق مکانیزم منحصر به فرد خودش سعی میکنه که مشکلاتی و مثل محدود شدن شبکه توسط تعداد زیادی تراکنش نادرست و درخواست‌های مشابه، برنامه‌های اسپم، سرعت کم اجرا و قدرت محاسباتی محدود در شبکه رو رفع کنه. این شبکه برای نگهداری و توسعه برنامه‌های غیر متمرکز به روش‌های منحصر به فرد خودش عمل میکنه. ساختار مالکیت اون باعث استفاده رایگان کاربر میشه و هزینه‌های معامله رو حذف میکنه. توکن‌های ایاس و EOS.IO. اکوسیستم ایاس از دو عنصر اصلی تشکیل شده: توکن‌های ایاس و EOS.IO. EOS.IO شبیه سیستم عامل کامپیوتره و شبکه بلاکچین ایاس رو مدیریت و کنترل میکنه. EOS.IO از معماری بلاکچین استفاده میکنه که برای امکان مقیاس‌گذاری عمودی و افقی برنامه‌های غیر متمرکز ساخته شده. یک توسعه دهنده برای استفاده از منابع شبکه و ساخت اجرای برنامه‌های غیر متمرکز نیاز به نگه داشتن توکن‌های ایاس داره. کاربری هم که هیچ برنامه‌ای رو اجرا نمی‌کنه میتونه ارز خودش رو بفروشه و یا اجاره بده. ایاس رو نمیشه به روش ماینینگ استخراج کرد، چرا که فقط تولید کننده‌های بلوک میتونن تعداد بلوک مورد نیاز رو ایجاد کنن و با ایجاد توکن‌های جدید برای هر بلوک جدید پاداش بگیرن. کیف پول‌های ایاس. اگر شما هم جزو افرادی هستین که به خرید و فروش و یا نگهداری این ارز علاقه دارید، در قدم اول باید یک کیف پول مناسب تهیه کنید. میتونید از کیف پول‌هایی مثل تراست والت، اکسودوس، اتمیک والت و کیف پول سخت افزاری لجر استفاده کنید. قدم دوم هم اینه که برای خرید این ارز از یک صرافی مطمئن استفاده کنید. اگر هنوز سایت معتبری برای خرید ارزها پیدا نکردید، بخش معرفی صرافی‌های معتبر ارز دیجیتال آستریک آکادمی میتونه در زمینه آشنایی با مجموعه‌های با سابقه و فعال در این عرصه به شما کمک کنه. امیدوارم که اطلاعات این ویدیو براتون مفید بوده باشه و نتیجه لازم از تماشای اون به دست آورده باشید. و در آخر هم برای حمایت بیشتر از آستریک آکادمی لایک، نظر و اشتراک گذاری فراموش نشه. انتشار ویدیو هم با ذکر منبع از نظر تیم آکادمی موردی نداره. ممنون از اینکه همراه ما بودید.